چه دلچینی خوبی بخیری؟ برو تو سرایه؟ یال نکن بیا کسی اوان مطار رام بسرایه لیلی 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 تر خیلی مایم لیلی چرایی بی وفا به ما نداری میلی لیلی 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 تر خیلی مایم لیلی چرایی بی وفا به ما نداری میلی دلچینی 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 سیکو در سلاکینه بله نمیشنوی الا دختر سفید و تازه باشی لیلی میانی صد پری استاده باشی لیلی یا الله بله یا الله جلو شب بسخان نیستنی جان جلو خیلیته خیر سلامت خوبه جان جلو شکر زنده بدم خالمه خوب بوده شکر سلام میگوشم چیزا پایه خیریتی جانجوری شکر دیگه شتنی گیله یار یه روز نامردی کردی که دو روز نامردی کردی جوان سره من بیامدم که بشینم تو گفتی وقتی گیله که ما میرم چون خود میمانا بیریم میشی تو میشه پستار برداری من پسته خورم ای گیله خونه دیگه به دیگشته میرفتیم به دیگشته میرفتیم دیگه من اصلا سلفی خود بیری نمیکردی میمونم ما بچه خالتون ما خیلی ای گیله ما تو مثل برار خمایا تو بیام خاطر میمونا میامد ها؟ میمونا خاطر میای با کی میای؟ اما قام خشا میامد دیگه او رو خشا شما گیله تو هم به یک گلی هم دارم من شکم خب بچه یک گلی هم دارم چی گیله؟ شهر خود برار خود ایدیم و نمیدی نه شد دیگه نه شد نه که میامد نفهمیدی؟ خب گیله ما بیادم برای مطار تا؟ که ما این بخیر خودم مدار خونه آوردن بورم مثلا کاکا خونه متر ایدگل برفته به خیالم ایدگل به خیالم صبح رفیق در سال تکتی کرد و ساعت 12 میرم چیز منو به بیزی میرید و میره روزای باقچه خب من بیان گفتم باشه مطار چه خاله خبر میدارم میارم مدام گفتم برو اگه مطار داد بیار هنوز مگم مطار بده گیله کلیای نیه یا خودی کی؟ این رفته ایدگله کوخسه که تم اختای نیه چی نیه؟ کلیا کلیا مطار آها دست ندادم کوخسه که نگاه کن اون میگه به درس تو خر اعتبار نمیده من لکه یاد دارم مطره ها که دهنم بند باشه میتر لکه یاد دارم ای کنم کوخ نگاه بکن رز میدم اشترینگ میگیرم خود مطر ای بر بر میره نمیگذارم به جوجه رو بخور به کل مرتگه او وقت تو دقیقه تو دیر میشه میرم خب با مرا ایدگل دیو نمیده بگم عباس بیام نه خواهم چی خالیتونه چرا دوده روزی به چه خاله من نبیدی بو گفتم ما باید گل نه خب روزی به چه خاله من نبیدی میدون دیگه یعنی من چهر سر صرفه خوبی لکدی نه با دید دیگه بخیر بیا اینا لباس منه خویی چنین تمایی چنین به وقت کسای بپا هسته بویو کن ها دیگه گیله هوا تو مطرحی بیتاله این سکو یکی اینجا این که یا گیله باید چیزی بیدی گیله دیگه نشدی تو را خانه خوبی بکدم نه خود نمیدی نامردی میفهمیش نه دمار گپ دار سکو نه مادر تو آمده بیدیم و نه تو امیدی میاد دیگه مادر با خسرو خواه نه برای تو نیک محمد آمده خود کلگنده خو سید آقام کو به ایرانه دمار گپ دار گفت تکشه خودی هم میره آره بیا آمده بود میایم بخیر خداحافظ گیله مطابق اصلا بیری کنه دیگه نه میبیام تو دستم بیا گیله بشه در دیوار بخوره پوچی من لیگ من خطا ده
عباس ناكو عباس تبي أقدر في اللي ما خطالي ناكو بنجون خنم گیلا یا تموم کلاری میچه تو بس تو باید نداری دلشی گیلا در او بشان شیشی و تایه تو کیشی تنها برو بشی دیونه و تا موتر بشی داره کوکو عباس یو سایکو برو رمه این شکسته گویه کیو بر نشکنه بفهمیدی از این سی نکو دنبال خود اتا از این آینه سی تو دیوش کستانه این روزگاه بلغت زد کوکو داره روشن کن Papa! بله دیدمه چند تا؟ بله معلوم نیه بیا گوش کن نشی خوش آمدی تو سیکو تو خدا تو داره و در کنه هم ماز مدار خونه برسونه که ما پس بیام رو به سرا بیام به کل ممازت بجست انا لگی کاش که نمیجست که دقل تا اون متعرق و مستوندو من جواب گیله کنه چی بودم انا لی مگرم یک فیلم والی گیله کنه وزی کنه کی والی مناشه بعد رقم نرم کده متعرق با بیلا تو سیکو تو دارم هو نمیشه بیام بش کستنده بیا کسی بیا بیا بیلا این موتر که خومین برفته دروازی و به داخل نمیتونه چکار کنم عباس ملتکه نگرفتی نه من ماز مدار خونه تا کنم ماز ای مستون دور زنم دیدم که یک دم خاور بیام پوش سر مزد بی من اولکی شدم تا شدم خاور بجست بجی ها خدا این دره به در کنه به خیر خوش انال جواب گیره کنو چی میگی میگم سیک خیلی من نرم شده نه پاک دروازی و که برفته به داخل خیلی غور شده کشید یک کاری بکن که یک فیلم ولی می گیلا کنه وزی کنه که این بگردم من افته که چیکار کنی؟ یک کاری بکن چیکار کنی میگی؟ یک زنه و من همالی 6-7 جریفه مصرف داری با بیلا تو سیکو با همالی ای بالا با کجا بود چیکار کنیم کسی بگو دیگه من میفهمی من میرم به گیلک میگم میرم برای گیلک در سرای ندهر میدونم گیلک بیای برای گیلک میگم گیلک جو عباس ناجوره مریضه بیا قراری کردم این موتره خوره در سرام آور دار بخوره که عباس نمیتونه بیاره قراری کردم میگه لک بر میدارم میاریم موتره میریم به دست ایوان 60 سالیه نمیفهمه این طرف هم که طرف دیوال قرار کردم میریم به دست موتر سوار میشه میره و این خند تو نمیفته
کجی چی میگی میگی نمیفهمه. نه کجا بفهمه اون شریف که در رو من عقل کمال نداره. خر کوره به دستی بدی و برای راستن میته با تو میبره که کیف کنی میگه این چیش داره. برو بیارو. بوری کجی زودتر بیا. آمد تو همین جگا باشی. من میرم به گیلنگ میگم عباس مریض شده بیا این موتر خواهد تسرام آور دار ببره. الان میدیم دستی موتر داره برای این گردن این موتر اگر دم نباشه. آفرین. کجی تو بیا دقیقه بیا. چی میگی؟ بیا تو. وقتا که برو یخ کنون دقیقه. کجی تو هم زن نمیفهمی. های دایم برارای ببینه با چه کار میکنی؟ ببینه برار ساده خوب گردم ببینه برای میگه ما سالم موتر سعی و سالم به دست گیلک تسلیم کردیم بدادیم دیگه این خدا میدونه با کجا برفته موتر بزده تکر کرده دیگه متعونه بدیم تو دیلتی هم با تو به این کارا کار نداری هم کارا روز پر بمی زودتر. هری بقبم یک سنگه میدونم گیلک رو میدارم بیار بلکم نفهم میندازم به خانی و خوبه مازی گیلک این سوار شه موتر توم درس را خوب ببره. انا گم اگه برایم بپرسه میگم ما با دست سالم داده مثل خودت تکر کرده. وای تو سعی که تو وای بالا زده با کجا واکو سلام علیکم گیلک جو سلام جور باشه بچه خاله ما. جنجور اول سر خوبه جنجال خیریاتت یار هستی. شکر زنده باشی چیگا پایه قرار غریری اول خوبه شکر چی پیچو خوبه. شکر الحمدلله آخه تو خودی عباس نرفتی خودمو در خو برفت من با گیلک جو بفهمیدی عباس مریض شده. نه بابا خدا شفای بده بود. زنده بشی میگم بیا می موتر خورت دست ما ببره که اون نمیتونه بیاره خیلی مریضه؟ بیا میبریم بیاره موتره؟ آخه که صبح بیا من گوتک میریم بیدی میریم و میگم برفتیم بیا مادیم دیگه یا البته گنده خورده چیزار بخورده همه شیرینیار نغلار کشمیشار بگو نمیخورده دل درد میشی دل درد شده چیکار خوبه بره در جفت نمیکنی موتر بیارم اصلا یک غنیجی بشی به دیدن عباس نرو نه نمایه تو بری کردی؟ من یاد دارم میفهم گیلک جو این کلی موترک شما یک پیلی همید یک پیلی همید پیلی باشه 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 در به خود خواستانده چی میدی این شیری اخرچی میشه باشه گپینیه باشه می فدای سر تو گیلک نه بید گپینیه خیر بینیم دست شما داد نکنه یه موتر شما خیر بینیم تحصیل رو خستادم ببور بخیر بینیم بگی یاد دارم نگفتم یاد دارم میفهم گیلک تو یاد داری شیشی رو تا بکنم برو بخیر بینیم خیر بینیم گیلک جو دست شما داد نکنه من برار بابا من لکه یاد دار میفهمم ویسکیلی خوبه دیدی؟ آسته بری خوبه
نه این موتر جا خویستادی نه کنه گیلک بیرو کرده از سرا ما نبودم از گیلک گیلک یا کنه بله بیلا بابا یا اینجا این با کجا زدی؟ کی؟ موتره کجا؟ نه و تو کی گو که موتر است را بیرو کو؟ با خدا بیری نکردم من چه بیرو؟ ای به تاثرامی تو خود به خودی چه شده؟ ها؟ به تاثرامی که شده موتر استا؟ لالا یه عباس صبح بیامده خوب عباس بیامده گفت که موتر خود بدیم کلی به تا پیران شما بیده موتر بدیم که ما مدر خود نمورم بیدی تو غلط کردی که این عباس بیامد با گیلا کجی بیامد برات مکه عباس ناجور شده بیا موتر بیا من برای تا در سرای بیاوردم من از او برای کردم لالا این ندیدی ای او کرده تو چرا موتر دستی دادی؟ گردانم چرا از او نمی آوردی موتر پیش ایته؟ من ایت ندیدم ایشته ندیدی تو؟ همین موتر امیر غم ندیدی؟ نه من از او برای میکردم از این برکه نمیکردم موتر لا اله الا الله هم موتر چردی سی نکردی که همین تایر هوا داره همون تایر هوا داره یعنی تو موتر حرکت دادی ها نه وزیر همین تایر تو به چه خورده استاد نیه همین حرکت دادی موتر تو چند دفعه قانون گفتم من ها کجیر بیامد چیز کرد کجیر بیامد بده برو عباس یا کجیر صدا کو که بیا که مثلا کنم چی گفته زوده مسترا که بزد ای بی بیلا تا به این به او بشیشته الله که کسی نباشه الله کو بیا من موتر ما ببریم بگید دروازه بتا موتر برو تو گپ مفت نزن بیا ایش بیا بیا بابا دست سه سال تایر بود هوا کماوا نشده بود دست غیر از این که همیشه این مرتوینی کنه مدام ضرر به ما رسون باش که بیا کانال ما معلوم کنم سعی کنم که کدوم علی موتر زده بیا سلام علیکم چه خبر؟ وعلیکم السلام چه جواب شما بس شما خیریت و خیر سلامتیم خوب هستی شکر زنده باشین سلامت باشین این موتر چه حالت تو برده بودی بله ما بردم به کجا وزدی به کجا زدم بله های چه حالا به کجا زدم مدر خونه برسوندم پس بیاوردم موتر شما سه و سال موتر از اینا تعبیر گرفتی سیلا کردی موتره کی موتره ما برای تعلیم دادم سعی و سالم به دست دادم گفتم خیر بینیم عبورا رو خواهم چرا پیشم چه کنیم خاله که آتا سرا خود تو آمدی بردی ها چرا پس نیاوردی آتا سرا ما ایت بود که مدر خونه برسوندم ما بیادم سر کار دل ما درد اومد تو کجی پس برو گیلا که بگو بیا موتر خوب باشه شاید به کار داشته باشه هانی کجی برو آمد دست طویل داره حواله که بچه خاله سبی پول هنوز بدونه ساده خب تو مغزبه که دیم یک زنگ به من میزدی زد هر چی بیای بزی بگی میده به دست تو میده همین یک زنگی که بچه از شما یک پانیه نالی کی تیار کنه این مطار از شما یک پانیه ما چه شاید گیلک زده باشه اونجا دیومی با تو کم ما برای خواسته بیامدم حالا به کدوم ما با کل بیشتر تو بچه خاله من نمیفهم دیگه گپ کدوم یک شما رو قبول کنم بچه خاله من که میفهم مطار یاد دارم من یاد دارم پیش من یاد دارم ولی میکاسه که من چه شاید پیش از این خورده باشه تو اشته اول تو اشته بیاد این موتر تصرفی اجازه من بیرو کردی ببردی دیومی با اشته به دست ازی دادی موتر که ای بیاره خب بیادم گفتم کلیا موتر پیشتر اگه بچه گفتم سه که این پیران بچه خاله من شاید هم یک زنگ به من میزدی چیکار میشد من گوشی ندارم گوشی نداشتم یک زنگ میدم دیدم کلیار بیرو کرد موتر شما سه و ساله به دادم دست گیلک پیش با کنه خورده دیگه بچه خاله گویم که میگه من نزدم بچه خاله ها پیش من کل مردم میخوردم نه چه بخوردم میفهمه این چاش دون بخوره شب این بچه خاله در سراش تا اینجا که آورده با نزدیکه نه میره از خون میکنم که گیلک بزدم این خونه با خونه رو میتونم پرسان کنم
من مطمئنم که اگه هم بزده باشم که معلوم میشه، امرو معلوم نشه، صبح معلوم میشه. نام خدا دستگلایی که این میده زود خبرها به همه جهان پخش میشه. این 4 قدم از سر شما تا اینجا که بخل زودی معلوم میشه. ولی خدا بکنه این زده باشه، شما نزده باشی. حالا که میگه من نزدم. اونم که دست مقبول تعویض داده کی زده دیگه پس. خب بچه خاله بخل همین گیلک برار متکر کرده باشه. تو چرا بی اجازه میدی متعارف بودی؟ و من چی بگو فقط؟ من یک اشتباهی کردم. یک بیاغلی کردم که بیانم به جزای متعار شما تاس را بیری کردم. خب ممتاز پیش من نخورده. نخورده نه. متعار سعی و سالم به می گیلک خیر باشه. بریم بخیر، خیر باشه. دیگه برات متعار و برات وسیله به در خونه من نیایی. تا دیگه تو زنده بشی تا ایت ریش سفیدی ها نکنی. منیم بخونه که بخولی تا کارا نکنی. دیگه اگه بچه خود. آیا هرچی بگه میگن تا برفی کنی. میگه ای گفته. ببخشید بچه. با کی دیگه ما دست تو ضربه بخورم. این دفعه اول تو نه. ببخشید خیر. ببخشیم بچه خاله همه کارا ببخشیم حل نمیشه. برو خیر باشه. یالا دم بعدين بگو. حالا من نمیفهم که خان کدی ما شما بگید. اینا برار من نمیگه نه کردم شما میگید من نکردم. کل گونه بسر برار پروفسور شما. شما بچه خاله از سادگی و سوء استفاده کردیم. بله. دیگه اگه ما بله. پیار داشته باشیم به مثلا شما نمیاییم نه دیگه برای متعال شما میاییم. ما شما را خونه شما آباد بفرمایید. برو گیله خوده. بریم. درس تاس. خوب همین متعال شما دارین دیگه چی دارین؟ نه ما دست تو نه. بابا با کل ماما هیچ کس نداد با کل ماما. هم تو دانی که موتار سوارشی نباید دور بر موتار یک سیلی چی بگیری. می‌فهمی؟ زد به چی آدمی بزنی میتونی. معذور باشیشتم او بارینه. با تو چند بار همین قانون ترافیکی من با تو نگفتم. به با موتور میشینی. به ترافیک میفهمم. زد بزنی می تایر موتور تو بچه آدمی باشه. زد یک ایوان گربه طولسگ چیزی باشه تو والی ای میکنی دیگه. زد می تایر موتور تو پنچر باشه نباید این بغل ارسای کنی. حالا اگه سیل میکردی از اونجا موتور ریت تحویل نمیگرفتی میتونستم جواب برای اینا یک چیزی هم بگم. غیر از اینکه همیشه مرتون نقصون کنی. گیلا امی داره واقع قبول ببرم که تیار کنم که میشه یک دعای با لازم باشه موتور بده. خوب شدنی بدیدی به خانمون هفت اکردن ما بگشتن خب بیشتر بوده بچه خاله. خب یعنی هم یک دروازه خودی بغل همی تعمل. خب بچه خاله عباس خود با دست گیله خوب داده سریع خب بزونه گفته که این موتر تو سالمه. من نمیفهمم. من اصلا خبر ندارم که موتر آماده ایست کنده. آره بیا آدم باشه ما پرسان کنم از اینا. خوبه ایت گل باشه. عباس چکاره؟ خیزگل زنگ زده که عباس موتر ما برده بیا آمده یک بغل بستم بزدم تکت کردم دروازه دنبال رام پیره کردم اشتنه. نیه ماما گل بگه بخو. اشته بگه بخو. ما متعار بردم تا سرا خاله کاکا خو. پس بیاردم سرا که در دیگر شدن که جفتم برو بیا متعار خونه ببره. متعار مغرور دست تحویل داده. میگم آخه تو که موتر نداری تو موتر ما چیکار کنه که گردن کاز بکنی پیش بچه خاله زنگ زده که موتر مال 20000 روپیه مصرف داره. یک موتر نمیارزی ما. نه دام کنه داشته باشیم نه. که عباس گپ به اضافی به من از تو خوش داری که موتر کنی. همین که ساعت کوچه به 100 روپیه چاپ نبره به سراغ پاک آمد. گردن کاز بکنی پیش بچه خاله بفتاده به خان تو خدا میدونه برار از زده من نمیفهم تو زدی. کجی 3 سال مدت تحویل داده. خودی زده خدا نه با کجا بزده خو. فلان برادر میگه با عباس میاد موتر ببرد چه تکر شدی بیاورده. گیلا خودی بیارده به سراغ خو. من جو بده بزده. با تو کی تکاره بکرده بودی موتر رو پس میمیدی با دست نمیدادی. تیار نمیدادی. داد دل بودن دیگه میتونستم. موجود بود. یادن دل شد. من گیلا که برفتم یخ کردم بیاوردم موتر سعی و سالم برای دادم سدی پولی هم برای بدادم گفتم خیر بینی ابرار خواهد تشکری که دستی شما در نکنم. یعنی این موتر به این جا نزد؟ نه.
و همین ساده بزده با بغل بول جامعه مثل که با بغل دیوار جفت کرده خدا میدونه و بغل موتر زده با خدا بود داره میفهمه که همین برای گله هیچی خلا برده نمیتونه رو پشت اشتری میشونه ولی میتونه اون نمیتونه موتر نمیکنه با که برای ما نزده تو تاشون بزی بگو میتونه اون نمیتونه برای نیشتیار داره خدا اینو بکنه بعد موتر که ببرو عقوب اندازه به پی ما چی کار دارم حالا ما از اونجا بودیم الان مرد خود دست این گل خطا بود میگم موتر عباس داده به ما گفتن دیگه درس رو هم رد رسیل چیزی نیه خوبه دیگه چشمات تو بشن وقت نه برای که مدام زنگ سرسه برا بیا اینجا گاشه تیاره بزن بده شما ما ده علاقه بانا ماشون میام وقت حامال چرا نمیری نمیرم به گاله وقت خب میره با شما بیاین دیگه مامان ماشون میاره خب